کریم منعم آمرزگار ای خدا. سلام. از سلسله رمضان در ادب فارسی ابیاتی از مولانا رو در نوبت‌های قبلی با هم مرور کردیم. این بار هم مهمان خوان گسترده مولانا جلال الدین محمد بلخی هستیم. مولانا روزه‌داری رو به سفری تشبیه میکنه. شما وقتی میخواید به مسافرت برید، باروبندیلتون رو جمع میکنید، سفرتون رو جمع میکنید و بعد حرکت میکنید و به سمت بالا میرید. مولانا معتقد است که برای اینکه ما بتونیم سفر رو به بالا رو، یعنی عروج رو، رشد رو و قد کشیدن رو تجربه کنیم، باید سفرمون رو مدتی ببندیم، سفرمون رو کوچیک کنیم و تأکید میکنه بر این که تا کی قرار ما محو حلوا باشیم. خوبه که مدتی به حلوا فروش و حلوایی فکر بکنیم و اگر کسی توفیق دیدار حلوایی به او دست بده، جان شیرین میشه. در تمثیل مولانا حلوا فروش خداوند است. میگه تا کی شما محو روزی هستید؟ به روزی رسان فکر بکنید و اگر این اتفاق توفیقش دست بده بر کسی و در مناجات‌های ماه مبارک رمضان، در عبادت‌های خالصانه این ماه بتونه لحظاتی درک بکنه محضر بی‌نظیر ایزد یکتارو، جان شیرین میشه. به میزان این شیرینی زیاد هست که شهد و عسل هم به پای اون نمیرسه. ماه رمضان آمد ای یار قمر سیما، بر بند سر سفره بگشای ره بالا. ای یاوه هر جایی وقت است که باز آیی، بنگر سوی حلوایی تا کی طلبی حلوا. یک دیدن حلوایی زانسان کندت شیرین، که شهد تو را گوید خاک تو ای مولا. امیدوارم که دیدار حلوایی قسمت شما بشه و جان شما بدانسان شیرین بشه که عسل و انگبین هم حسرت شیرینی شما رو بخورن. بدرود.